در این ویدیو قراره با هم دیگه کار بکنیم که استاندارد 80 پلاس چیه، چه مزایایی داره و انتخاب پاور با استاندارد 80 پلاس به چه عواملی بستگی داره و در نهایت پاور مورد نظرمون رو با چه استاندارد 80 پلاسی انتخاب بکنیم: گلد، تیتانیوم، برنز. در ادامه درباره تمام این موضوعات صحبت میکنیم. سلام، من امیر هستم و اینجا هم کانال کمک کامپیوتره. اگه به آموزش‌های کامپیوتری علاقه‌مند هستید، به صورت رایگان این آموزش‌ها درون کانال قرار میگیره. در صورت تمایل میتونید کانال رو دنبال بکنید تا از آموزش‌ها بتونید استفاده بکنید. بدون معطلی بریم سراغ بحثمون. اول از همه صحبت بکنیم که آقا پاور با استاندارد 80 پلاس، اصلا این استاندارد 80 پلاس یعنی چی؟ استاندارد 80 پلاس در اصل یک استاندارد انرژی برای پاورهای کامپیوتریه و اینکه به کاربران کمک میکنه که پاورهایی با کارایی بالا و صرفه‌جویی در مصرف انرژی انتخاب بکنن. زیرا از مزایای استاندارد 80 پلاس کاهش هزینه‌های انرژی و صرفه‌جویی در مصرف انرژی است که این استاندارد باعث کاهش گرمایش و افزایش آسایش در محیط کار میشه. مزایای استاندارد 80 پلاس هم گفتیم، فهمیدیم که اصلا چیه و چه کار میکنه. حالا بریم درباره این صحبت بکنیم که در اصل عوامل مؤثر برای خرید پاور با استاندارد 80 پلاس چیه. ببینید، به عوامل مختلفی بستگی داره، دونه به دونه با هم دیگه کار میکنیم، میریم جلو. گزینه یک گزینه بودجه است. شما باید توجه داشته باشید که پاوری که میخواید انتخاب بکنید چه استانداردی داره و اینکه در اصل بودجه اینو دارید که پاور مورد نظرتون رو با اون استاندارد 80 پلاس مورد نظر، مثلا استاندارد 80 پلاس سری گلد، استاندارد 80 پلاس تیتانیوم، آیا بودجه‌اش رو دارید که بخواید انتخابش بکنید یا نه مجبورید به سطح‌های استاندارد پایین‌تر مثل برنز یا وایت مثلا رو بیارید. پس اولین گزینه شد بودجه، چون پاورهایی که دارای استاندارد 80 پلاس هستن قیمت بیشتری نسبت به پاورهای معمولی دارن. گزینه بعد نیاز انرژی. اگر سیستم یا دستگاه شما در اصل به کارایی بالا و استحکام زیادی احتیاج داره و یا مداوماً بار زیادی رو میپذیره، استفاده از پاور با استاندارد 80 پلاس گزینه مناسبیه. گزینه سوم که میشه در اصل مصرف انرژی. اگر برای شما هزینه‌های انرژی کمتر و صرفه‌جویی در مصرف انرژی مهمه، استفاده از پاور با استاندارد 80 پلاس گزینه منطقیه، زیرا این استاندارد باعث کاهش میزان اتلاف انرژی میشه. فرض کنید یک شرکت با 100 کامپیوتر دارای پاورهایی هستند که از استاندارد 80 پلاس پیروی نمی‌کنند. در این صورت هزینه‌های انرژی آنها بسیار بیشتر و صرفه‌جویی در مصرف انرژی اتفاق نمی‌افته و این موضوع میتونه منجر به آسیب رسوندن به محیط زیست بشه، زیرا صرفه‌جویی در مصرف انرژی اتفاق نیفتاده. پس پاورهای انتخاب کنید که از استاندارد 80 پلاس پیروی بکنن. خب این گزینه هم گفتیم خدمتتون. بریم سراغ گزینه بعد، پایداری و عمر مفید. پاورهایی که با استاندارد 80 پلاس ساخته شدن در اصل معمولاً با کیفیت ساخت بالاتر و عمر مفید و طولانی تری همراه هستند و خود این گزینه میتونه برای شما ارزش افزوده‌ای رو همراه داشته باشه. ولی در کل شما باید تمام
موضوعات رو بسنجید که آیا بودجهتون میرسه و آیا اون نیازی که از کامپیوتر شما داره و اون نوع استفاده‌ای که دارید شما از کامپیوترتون میکنید چیه و با توجه به اون خرید پاور رو انجام بدید. حالا اگه میگید خب من مثلا فهمیدم استفادهم از کامپیوترم چیه، اون وقت چه کار کنم؟ چه نوع پاوری بخرم؟ از چه استاندارد 80 پلاسی پیروی بکنه؟ در ادامه راجع به همون صحبت قراره بکنیم. ما قراره چند تا استاندارد رو در این ویدیو در موردشون صحبت بکنیم که بسیار مهم هستن و اینکه شما یاد بگیرید هر کدوم از این استانداردها چه قابلیتی داره خیلی بهتون کمک میکنه در خرید پاور با استاندارد 80 پلاس. اول از همه استاندارد که این سطح از پایه ترین سطح هاست و کارایی کمتری نسبت به سطح‌های دیگر داره، استانداردهای دیگر داره و برای کاربرانی که نیاز به پاور اقتصادی دارن و استفاده از رایانه آنها معمولیه مناسب. استاندارد بعدی استاندارد 80 پلاس برنزه، در از همون پلاس برنز که میخوایم راجبش صحبت بکنیم. کارایی بیشتری نسبت به سطح پایه داره، یعنی همون پلاس معمولی، و برای کاربران خانگی یا دفتری که کمی بیشتر به دنبال کارایی هستن مناسبه. پلاس بعدی پلاس سیلور هستش. این سطح کارایی بهتری نسبت به سطح برنز داره و برای کاربرانی که بیشتر به دنبال صرفه‌جویی در مصرف انرژی هستن و نیاز بیشتری در اسب قدرت دارن مناسبه. نیاز به قدرت بیشتری دارن. سطح بعدی سطح پلاس گلد هستش که برای کاربران حرفه‌ای و بازیخورها که نیاز به کارایی که نیاز به قدرت بالا و کارایی خوب دارن ایداله. سطح بعدی پلاتینیوم یا پلاتینیوم. این سطح برای کاربردهای سرور و مراکز داده که به کارایی بالا و کاهش هزینه‌های انرژی نیاز دارن مناسبه. و سطح پایانی سطح پلاس تیتانیوم. این سطح بالاترین سطح که در اصل برای محیط‌هایی که نیاز به کارایی بسیار بالا و کمترین هدر رفته انرژی احتیاج دارند مناسبه، مثل دیتا سنترهای بزرگ و کاربردهای بسیار حرفه‌ای. خب دوستان، این هم شد از هر کدوم از قابلیت‌های این استانداردهای 80 پلاس. حالا یه نتیجه گیری کنیم که کدوم از این استانداردها خریده بشه. ببینید شما باید بر اساس اون کاربری و اون بودجه‌ای که دارید خریدتون رو انجام بدید، خرید پاورتون رو، مخصوصا پاوری که با استاندارد 80 پلاس داره کار میکنه. و اینکه تمام موضوعات رو باید در نظر بگیرید که نوع استفاده شما از سیستم چقدره و اون نیاز سیستمتون چقدره و بودجهتون چقدره. با توجه به این موارد شما میرید خرید پاور رو با استاندارد 80 پلاس انجام میدید. تمام نکات مهم رو درباره‌اش صحبت کردیم به صورت ساده. شما دیگه الان راحت اطلاع دارید که استاندارد 80 پلاس چیه. خیلی خوشحال شدم که تا اینجا ویدیو با ما همراه بودید. اگه به آموزش‌های کامپیوتری علاقه داشتید، این کانال در خدمت شماست. بدرود تا درود دیگر.